بعد دوست دارید بگید بلاگری درآمدش چجوریه؟ این که میگن خیلی خوبه واقعا درست؟ دیگه درآمدی که دارم از بلاگری الان مستقلم و درآمدم هم از بلاگری 3 سال بلاگرم. پیجم هم 300 کاه تقریبا. ما اول دیپلم بودیم، رفتیم سپاه دانش، بعد از سپاه دانش استخدام شدیم. از چقدر باید مالی باشه راضی باشید؟ همه کار رفتید میگید راضی نیستم. نکنید برای منی که یه آدم مجرد هستم، دارم تو این جامعه مستقل زندگی میکنم، احساس میکنم حداقل باید برج 30 تومن رو کم کم داشته باشم. شما رشته‌ای که توی دانشگاه درس خوندید یا میخونید آیا ارتباط داره با شغلی که الان دارید؟ نه، من رشته خودم مهندسی مکانیک هست ولی شغلی که دارم برنامه‌نویسیه. با اینکه اصلا خودش هم رشته داره ولی خب اعتقاد به درس خوندن ندارم کنم و همونم ول کردم دیگه، نرفتم ادامه بدم و الان دارم توی بازار کار به صورت آزاد کار میکنم مثلا. یعنی برنامه‌نویسی رو بدون اینکه آکادمیک درسشو بخونید الان دارید باهاش کار میکنید؟ آره، برنامه‌نویسی چیزیه که یعنی فقط برنامه‌نویسی، حالا شغل دیگه هم شاملش میشه، چیزی که میتونید بیرون هم یادش بگیرید، یعنی با چند تا دوره دیدن میشه یادش گرفت. ولی خب بعضی از رشته‌ها هستن واقعا بعد حالا درسش هم خوند و حقم میدم که نمیشه مثلا با دوره اونا رو آموزش داد. برنامه‌نویسی جزو مشاغلی که هم خیلی راحت میشه یادش گرفت هم بیرون از دانشگاه. و اصلا جو دانشگاه واقعا جوی نداره که یه برنامه‌نویس حرفه‌ای بده بیرون. به خاطر همین من اعتقادی نداشتم و واقعا هم ترجیح این بود که اصلا وارد محیط دانشگاه نشم و خیلی هم راضیم از این قضیه. راضی هستی هم از نظر مالی هم از نظری که یه برنامه‌ای بنویسی لذتشو میبری از وقتی که گذاشتی، درسته؟ آره، از این دو تا حالت که 100% و از این حالت دیگه که وقتمو توی دانشگاه نگذروندم، مثلا 4 سال وقت بذارم برای لیسانس بعد هنوزم نیاز به آموزش داشته باشم. ولی خب من برنامه‌نویسی مثلا توی 1 سال جوری یاد گرفتم که انگار مثلا فوق لیسانس دانشگاه، حتی از اونم میتونم بگم بهتر. خیلی راحت تخصصی روی مهارت خودم کار کردم، جایی که مثلا بخوام درس عمومی دانشگاه رو پاس کنم. پس این خانواده میگن حتما باید مدرک داشته باشی، یه جور جامعه فرهنگ شده که باید یه مدرکی داشته باشی. چی؟ با اون خیلی مقابله کردی؟ چجور باش برخورد کردی؟ اولی که مربوط به حالا شغل منم، یعنی مربوط به کلا همه شغلان میشه. برنامه‌نویسی شغلیه که میتونی به صورت فریلنسری کار کنی، یعنی چیزی که تو رو در واقع نشون میده رزومه هست که تو داری، یعنی مدرک تحصیلی نیست. درست اگه بخوای تو شرکت استخدام بشی، جای سازمانی بخوای کار کنی، مدرک میخوان مثل حالا بقیه شغل‌ها. ولی شغل مثل شغل من که رزومه از من میخوان، نمونه کار از من میخوان، خیلی براشون اولویت، اصلا مدرک تحصیلی نمیخوان، فقط در حد یکم کاغذ بازی اگه لازم باشه. آره، به خاطر همین دیگه من سعی کنم روی رزومه و نمونه کارام کار کنم بیشتر تا اینکه حالا بخوام وقتمو توی دانشگاه بگذارم فقط واسه یه مدرکی که اصلا هیچ ارزشی نداره از نظر من. البته کارشناس مترجم زبان انگلیسی. خب اوایل مرتبط بود ولی الان نه. الان بلاگرم. بلاگر؟ بله. در چه حیطه‌ای بلاگری میکنی؟ فرانسری هستم، بیشتر لایف استایل. بعد چرا مثلا زبان رو ادامه ندادید؟ چرا اصلا پیج زبان نزدید؟ این همه وقت گذاشتید. تدریس کردم ولی تدریس رو دوست نداشتم. مترجمی رو دوست دارم ولی در صورت زبان رو بیشتر برای خودم دیگه دوست داشتم که زبانم تقویت بشه، که بخوام برم تو اون کار نه، دوست نداشتم. یعنی اول امتحان کردید 2-3 سال، بعد نگاه به درآمدش هم نکردید، دیدید کلا دوست ندارید؟ بعد دوست دارم زبان رو، خیلی دوست دارم برای خودم، برای اینکه از تدریس رو دوست ندارم. حوصله سرکله زدن ندارید؟ آره دقیقاً حوصله سرکله. بعد دوست دارید بگید بلاگری درآمدش چجوریه؟ این که میگن خیلی خوبه واقعا درست؟ درآمدی که دارم از بلاگری الان مستقلم و درآمدم هم از بلاگری 3 سال بلاگرم. پیجم هم 300 کاه تقریبا. 300 تا. حالا بگید بعد میذاریم. مرسی. دیگه تبلیغا همه چی روال و هر استوری 15 میلیون. حالا بعد 500 کایی انشالله میشه هر استوری 500 میلیون. الان کمتریم دیگه، الان منصفانه به خاطر اینکه همه بتونن تبلیغات بدن، ولی خب هر تبلیغی هم قبول نمی‌کنیم. در مورد فالگیری و اینا نه؟ اصلا فالگیری، لاغری، نمیدونم چسب دماغ. یه قولی به ما میدید؟ یه شغلی که الان خانوما آقایون، حالا بیشتر خانوما که دارن توی خونه راه میندازن و شما رایگان براشون استوری بذارید،
یکیشونو آره. حتما. که مثلا پیجشون کم باشه به واسطه شما یه حمایتی بشه. حالا به پیج خودم بگن یا به پیج شما بگن مشکلی نداره، من اوکی. خودتون اگه حالا خودم پیدا میکنم بهتون. پیجم هم میگم فاطمه آندرلاین آنجل آندرلاین. فاطمه آنجل هم بزنید میاد بالا. سریع میاد. بله. 300 کار دیگه. آره. پس دیگه خیلی راضی هستید از خیلی. برگردید به عقب باز بلاگی رو شروع. بلاگری رو شروع میکنم، زودتر شروع میکنم. بعد بلاگری این که میگن چه میدونم فامیل یه حرف و حدیثی میزنن من چجوری؟ اصلا حرف مردم برام مهم نیست اصلا. قبلا مهم بود ولی الان نه، چون من مستقل شدم و جدا از خانوادم زندگی میکنم. یه ذره حساسیت ها بیشتر شد ولی برام هم مهم نیست. از وقتی هم برام مهم نیست حرف مردم موفق شدم. دیگه بهش توجه نمی‌کنید، دغدغتون نشده. دقیقاً. موفق باشید و امیدوارم زودتر به 1 میلیونی برسید. آره من بینیمو تازه عمل کردم. دقیقاً بعد از اینکه به هوش اومدم گفتم من میخوام میلیونی شم. یعنی باز اونجا هم به فکر پیجم بودم. علاقه زیاد مهمه تو کار. یعنی بعد از اینکه به هوش اومدید گفتید 1 میلیون. آره دیگه دیدین تو ریکاوری هزیون میگن، من اولین چیزی که گفتم میلیونی شم. 1 میلیونی نه، میلیونی شم. میلیونی؟ آره دیگه برم بالا. یک دیگه زیاد نمونده برسی میشه. حتما من هر 300K مثلا 200K اینا میشم جایزه هم میدم، جشنم میگیرم برای بچهای پیجم. شما تو چه حیطه‌ای خودتون کار میکنین؟ صحبت با مردم. چه جالب، بامزه بود. خودتون شیرازین؟ آره. عالی شد، مرسی. خب ما بریم یه پیج یه کاری براشون پیدا بکنیم تا تبلیغ. دیگه 1 میلیونی باید 10 تا بذارید. میلیونی شدم چشم 10 تا میذارم. 10 تا رایگان میذارم تو پیج. یه قولشو گرفتیم. بله. یوتیوب هم دارم راه اندازی میکنم. یوتیوب هم یوتیوب سخته، مثل اینستا 300. آره دیگه. منم یه برنامه تازه مصاحبه 2 نفره است با بلاگرها و بازیگرا. تازه استارت زدیم که اولین مصاحبهش هم با خودمه که اسم برنامه‌مون هم برنامه بابا علیه. پخشش هم همین روزهای اخیر میشه. ریس تبلیغ هم کردم براتون بیاین حال کنین. بابا علی هم یادتون باشه. فعلا شما شغلی که انتخاب کردید توی جوونی با درسی که خوندید مرتبط بوده یا نه؟ بله. مثلا چی خوندید بعد چی رفتید؟ ما اول دیپلم بودیم، رفتیم سپاه دانش، بعد از سپاه دانش استخدام شدیم. بعداً سال 50 که نظام آموزش پرورش تغییر کرد، راهنما به وجود اومد، رفتیم دوره راهنمایی دیدیم، فوق دیپلم گرفتیم و از سال 52 وارد راهنمایی شدیم. از دبستان دیگه راهنمایی درس دادیم. درست. یعنی علاقتون هم بوده به تدریس و آموزش و این چیز؟ خواب ناخواه علاقه پیدا میشه، چون که درس ما ادبیات بوده، تو تاریخ جغرافی بوده، تو وقت هم که تاریخ جغرافی و دین و اینا همش به هم مرتبط بوده. یه درس بوده یا شاخه بوده، بعداً جدا شد. یکی بالاخره تاریخی میخوندیم بچه‌ام درس دادیم، علاقه من بوده. حالا شما که یه نسلی هستید که هم قبل انقلاب تو بحث آموزش بودید هم بعد از انقلاب، به نظرتون کتابا نحوه آموزش تغییر آنچنانی کرده یا نه؟ کتابا خب ما که از موقعی که بازنشست شدیم کتابایی که بگوی بگیم نوامون دارن بررسی میکنیم خیلی تغییر کرده. تغییر داشته بس. خیلی هم عالی. پس شما مرتبط بوده کار و تقریبا علاقه‌مند بوده. میشه گفت قبلا بیشتر بود این ارتباط بین شغلی که انتخاب میکردن و درسی که میخوندن؟ بیشتر قبلا این درآمدی که به وقت داشتیم با وضع زندگیمون با هم می ساختیم، در یکسان بود، خوب بود. الان دیگه وضع فرق کرد.
حالا خودتون میدونین دیگه احتیاج به توضیح نداره. شاید چیزی که درس که میخونن بعد ببینن تو عرصه کار آنچنان پولی نمیشه با توجه به خواستایی که دارن، شاید یه شغل دیگه انتخاب کنن. خیلی ممنون. متشکرم. شما با توجه به شغلی که الان دارید ارتباطی داشته با اون درسی که توی دانشگاه خوندید؟ خیر، ارتباطی نداره الان با شغلی که دارم انجام میدم، ولی خب شغلای دیگه هم داشتم که ارتباط داشته، توش موفق نبودم، گذاشتمشون کنار. یعنی امتحان کردید، این نبوده که حالا جامعه یه جوری باشه که اون درسی که خوندید راه پیدا نکنید، خودتون رفتید امتحان کردید راضی نبود، بعد چی بوده؟ تو کلینیک حرکت اصلاحی کار کردم، رشته‌ام تربیت بدنی بوده. بعد تو کلینیک آب درمانی کار کردم، مربی باشگاه بودم، هر کدومو یه تایم کوتاهی داخلش بودم کار کردم و دوست نداشتم نه محیطشو نه کارشو نه درآمدشو، ترجیح دادم یه چیز دیگه انتخاب کنم. خودتون چی مثلا نگفتید شاید مشکل مثلا خودم بوده کمکاری کردم اینجوری نسبت به بقیه؟ مشکل من نبوده، چون من یه جورایی صدمو گذاشتم واسه هر کاری که انتخاب کردم. آره. اون محیطش رو دوست نداشتید، پولش رو دوست نداشتید. الان چی کار میکنید؟ الانم 2 شغل دارم، کار تراپی مو انجام میدم و دستیار پزشکم، پاره وقت اینجام پاره وقت اونجام. تو فکرشم هستم حالا مرتبط با رشته خودم کاری انجام بدم. هنوز تو فکرتونه؟ آره، چون به یه منبع درآمد خیلی خوبی که برسم، در کنارش رشته‌ای هم که خوندم و دوست دارم نگه دارم. بعد راضی کنندن الان دستیار پزشکی که هستید میگید؟ خیر، به خاطر محیطی که داخلش هستم، آرامشی که دارم بیشتر موندم. آره. خیلی ربط داره اون آرامشه به اون پوله. بعضیا مثلا پول خوبی داره ولی دیگه از همه چیشون میزنن. نه، من اصلا راضی نیستم، اینجوری دوست ندارم، برام آرامش تو اولویته. آره. پس بازم با این که هنوز مالیه اوکی، چقدر باید مالی باشه راضی باشید؟ همه کار رفتید میگید راضی نیستم. نکنید برای منی که یه آدم مجرد هستم، دارم تو این جامعه مستقل زندگی میکنم، احساس میکنم حداقل باید برج 30 تومن رو کم داشته باشم. خب الان من با 2 شغل میتونم یه حدودی نزدیک این عدد رو در بیارم، اگه یه شغل باشه نه اکتفا نمیکنه. پس مالیه مهمه، حداقل میگید به حداقل برسم دیگه. برای کسی که مستقل داره، خودش همه چیزو با هزینه خودش انجام میده، خیلی مهمه که کاری باشه که هم آرامش داشته باشه هم پول خوبی داخلش باشه. یک کار برای من جوابگو نبود، 2 کار انجام میدم. آره. خیلی هم عالی، ممنون از شما. امیدوارم بعد از اون رسیدن به پوله برید همون مربی که بالاخره چی دوست دارید، همون مربیگری کلا مثلا بگید جدا از پوله و آرامشه چی واقعا لذت میبرید از کار؟ مشکل من اینه که هیچ چیزی واقعا لذت بخش نیست و هر کاریو که شما بگید امتحان کردم، مربی بودم، سالن داشتم یعنی مدیر داخلی بودم، همه کارو امتحان کردم تا اینکه الان دیگه به این ثبات رسیدم که 2 شغل داشته باشم، هر کدومش هم به حد نصاب واسه خودشون بد نیستن، کنار هم دیگه حالا پیش میریم دیگه، ولی با یه شغل نمیشه، اونم تو این جامعه. امیدوارم همه چی اوکی بشه. ممنون، متشکرم. نه اصلا هیچ ربطی نداره. شاید داخل اداره ما هم همینجوری کلا 70-80% سر جای خودشون نیستن، یعنی مربوط به رشتهشون نیست. این سر جای خود نبودن از خود شخص نشد میگیره یا جامعه و اون کار دولتی یا هر کار دیگه؟ متاسفانه پارتی بازی. امروز یه نفر سر جای خودش نیست، یعنی مربوط به رشتهش هست ولی دوست نداره اونجا باشه، میره با زدوبند و اینا میره یه قسمت دیگه که اصلا مربوط به خودش هم نیست، ولی چون کارش راحت تره میره داخل همون قسمت میگیره میشه. دوست داشتید بگید که چه درسی خوندید و الان خودتون چی کار میکنید؟ من که خودم الان لیسانس مکانیکم ولی کار خرید و اینا رو انجام میدم، مربوط به رشته خودم هم نیست. بعد خودتون واقعا دوست داشتید مربوط به رشته‌ای که خوندید 4 سال وقتتون رو گذاشتید برید یا صرفاً پولی که میدن براتون الان مهمه؟
پول. چرا؟ خیلی زیاد. پس این هم تأثیر داره. 100% داره. باید بری یه جایی که به قولن الان درآمدش بیشتر باشه، پول بیشتری بدن. بعدم فکر کنم اکثر چیها شده مونتاژ، دیگه زیاد بها نمیدن به تولید داخل. پس میشه گفت مجموعه از چند تا عوامل باعث میشه که کسی که یه درس خونده، حالا چه خودش، چه اطرافیانش، چه اون شغلی که میخواد انتخاب بکنه، مدیرش، باعث میشه که اون درسی که خونده مرتبط نباشه با اون کاری. 100% با شما موافقم. خیلی ممنون. خواهش. متشکرم از شما. سپاسگزارم. شما چی میخونید یا خوندید و چه کاری انجام میدید؟ من الان رشتم حقوقه، داخل دانشگاه هم هستم، ادامه‌ش هم دارم میدم. ترم 5-6 هم برام دیگه تقریبا، ولی خب داخل بیرون دارم کافه کار میکنم، باریستا هستم. بعد حالا کدومش بیشتر علاقه داری؟ اون حقوقه رفتی صرفا مثلا تو دانشگاه رفته باشی، اون باریستا واقعا میخوای ادامه بدی، چیکار کنی؟ نه، علاقه من واقعا باریستا بود. صرفا اون حالا رفتم دانشگاه که فقط رفته باشم دانشگاه و چیزا، فقط علاقه من فقط باریستا بود و کافه بود و باریستا چیزا. چیزی نیست اصلا رشته تحصیلی داشته باشه. نه، من بعضیا واقعا علاقه دارن که اصلا رشته تحصیلی در اون نیست، وجود نداره. دورش رفتیم، دوره 5-6 روزه داشت رفتیم دیگه، کافه هم زدیم و دائما مشغول بودیم. خودتون کافه زدید یا کار میکنید؟ کلا راه اندازی کافه انجام میدیم و کلا داریم چی میکنیم، ولی خب دانشگاه هم در کنارش هست، دانشگاه هم داریم میخونیم، ولی خب بیشتر وقتمون، بیشتر اون میدونیم هدفمون چیه، بیشتر داخل کافه هست. خیلی ارتباط نداره باریستا و حقوق و اینا. حقوق یه رشته بیشتر سر و کار آدم با کتاب و کلی چیزای قانونای خشکی که باید آدم یاد بگیره، ولی باریستا یه شغل سرزنده و پر انرژی و اکتیو و این چیزا. من یهویی شد من میخواستم هزینه دانشگاه رو در بیارم که دیگه رفتم تو حوزه کار کافه و اینا، علاقه بیشتر بهش پیدا کردم، رفتم دوراشو گذروندم که دیگه الان داخل کافه هستیم و باریستای ما به قول داریم کار میکنیم. به نظرت مثلا 10 سال بعد پشیمون نمیشی یا نظرت عوض نمیشه؟ چه فکری میکنید در مورد این انتخابی که الان یه دوره‌ایه دیگه، حقوق قشنگ بخونی، حالا بری سر یه کاری مثلا امتحان بدی، وکالت و قضاوت، حالا این جور چیزا، یا باریستا و شغل آزاد؟ نه واقعا پشیمون نمیشه، باریستا و اینا واقعا بهش علاقه دارم، واقعا پشیمون نمیشه. ولی میگم بیشتر بچه‌ها، حالا پسرا که دارن میرن دانشگاه و اینا، به خاطر سربازی ها، یعنی واقعا میگم هر کدومشون الان هم دانشگاه، هر کدومش دارن کار شغل دارن، درس میخونن، دارن کارم میکنن. یعنی این اجبار سربازی باعث میشه خیلی هم وقت گرفته بشه، هم چیزی که واقعا ما داریم درس میخونیم سرمایه خرج میشه، هم خودت گفتی به خاطر خرج دانشگاه میخوام برم یعنی همون اول کارو به خاطر همین شروع کردی. خانواده ها خیلی فشار میاد، هزینه دانشگاه و این چیزا، صرفا به خاطر چی؟ همون سربازیه که گفتی. خیلی از اون انرژی ها تلف میشه به خاطر همین. چند تا ملاک میتونه داشته باشه. حالا سربازی یکیشه، حالا واسه اینکه نرن سربازی، حالا من 18 سالم که شد فوراً رفتم سربازی بنا به اهدافی که داشتم، نه حالا واسه اینکه دانشگاه نرم. از سربازی که برگشتن تموم شد بعد از 2 سال بازم نرفتم سمت دانشگاه، چون که میگم حالا هر کی یه هدفی داره، فقط از ترس سربازی نیست، مثلا به خاطر شرایط من، به خاطر شرایط کاری که دارم من نتونستم، یعنی نرفتم سمت دانشگاه. ولی نظر من راجع به دانشگاه واسه بعضیا لازمه، چون دانشگاه یه محیطیه که حالا از لحاظ اجتماعی، از لحاظ چیزای دیگه نیاز واسه بعضی از در واقع بچه‌ها. مثلا همون من سربازی رو رفتم، واقعا هم راضیم. چرا؟ چون که یه چیزا رو بهم یاد داد که واقعا توی زندگی نیاز هست، به درد میخوره. دانشگاه دقیقاً همین، اون فضایی که حالا دور از شهرت و خانواده‌ات مثلا زندگی می‌کنه، حالا اینجور فرض می‌کنیم، و آره چیزای دیگه، یه سری چیزایی داره که خوبه، یعنی یه سری پوانه مثبتی داره این دانشگاه، فقط درس خوندن و مدرک گرفتنش نیست. از این جهت‌ها خوبه و میتونم بگم حسرتی که از دانشگاه نرفتن دارم بیشتر از این جهت تا اون مدرکه. یعنی یه سری توی اجتماع جوانای قرار بگیری که همسن و سال خودتن، یه چیزایی یاد بگیری، این
منظور این. آره این خیلی تاثیر داره. حالا چون میگم توی خودم توی محیط حالا سربازا بودم، اینو تجربه دارم و میدونم که توی مثلا محیط دانشگاهی هم مخصوصا اگه توی شهر دیگه باشه، یعنی حالت خوابگاه باشه، کلا با بچه‌ها باشی، حالا هم تو درس خوندن هم توی زندگی کردن، این خیلی میتونه تاثیرات حالا هم مثبت هم منفی، خب بیشتر مثبتی بذاره که واقعا خیلی خوبه. مهم اینه که دیدتون چطور باشه. شما که میگید یه تجربه یاد میگیرید حتما مثبت هست. خیلی ممنون از وقتی که گذاشتید. متشکرم.